به نام خدا. سلام، من علی اعتماد هستم و شما دارید 38مین اپیزود ویدیوکست 1001 راهو میبینید. توی این اپیزود به این سوال و دغدغه مهم میپردازیم که ما مسیرمون رو توی زندگی چجوری پیدا کنیم. ممکنه علایق، استعدادها یا توانمندی‌های مختلفی هم داشته باشیم، ولی چجوری با وجود انتخاب‌های مختلفی که پیش رومون ممکنه باشه بفهمیم که بهترین راه و بهترین مسیر برای ما چیه. قبلا یه ویدیوی کوتاه ساختم و توی اینستاگرام گذاشتم. بعد از این ویدیو صدها نفر نوشتن که چقدر نیاز به راهنمایی توی این زمینه دارن و چقدر این دغدغه براشون توی زندگی پررنگه. قابل پیش بینی هم هست البته. در شرایطی که خیلی از پدر و مادرها میخوان خواسته های خودشون رو به بچه‌ها تحمیل کنن، در شرایطی که مشاورای کنکور و انتخاب رشته از روی عدد رتبه به ما میگفتن که چه رشته‌ای رو انتخاب بکن. تهش خیلی هم روشن فکر بودن، میگفتن که مثلا برق دوست داری یا مثلا مکانیک، اگه هیچ کدوم پس صنایع مثلا. این روزا البته علوم کامپیوتر و آیتی بیشتر ترند رو بورسه و توی شرایطی که کلن جامعه هم به زور سبک زندگی مطلوب خودش رو به تک تک افراد تحمیل میکنه، قابل پیش بینیه که آدم‌های زیادی باید باشن که همچین درگیری با خودشون دارن. نمیدونن چی کارن بین خواسته های قلبی و ارزش های درونی و خاک گرفته خودشون و بین انتخاب هایی که پیش روشونه توی چند راهی و بلا تکلیفی سرگردونن. برای همین توی این اپیزود میخوایم به این مسئله بپردازیم و سعی میکنیم یک قدم به شناختش نزدیکتر بشیم. مثل همیشه از منابع مختلف ایده و مطلب گرفتیم که مهمترینشون یک سری کتاب خیلی خوب به اسم زندگی هدفمند از آقای ویل ادواردز هست. وقتی اسم هدف یا مسیر یا رسالت زندگی وسط میاد، ممکنه فکر کنیم حالا قراره چه هدف بزرگ یا عجیب و غریبی باشه، در حالی که نه. هدف چیزی جز یه تعهد و یه عزم جزم برای درست زندگی کردن نیست. برای پاسخ دادن به سوالمون چیزی که دنبالشیم یه جور سفر درونیه که همه چیزو تغییر میده، از پوچی یا بلا تکلیفی به رضایتمندی، از ملال و خستگی به میل شدید، از بی هدفی به لذت و خوشی و حتی بیشتر از اون. اگه از آدما در مورد هدف زندگی بپرسیم متوجه میشیم که 2 نگاه کلی وجود داره. یه عده‌ای معتقدن که هدف و کار و رسالتشون توی زندگی از قبل توی تقدیرشون نوشته شده و باید به اون سمت برن. یه عده هم معتقدن که نه، همچین خبری نیست. خودشون مختارن و آزادن که هر هدفی رو که میخوان انتخاب کنن و به سمتش حرکت کنن. میخوام بگم الان مهم نیست که ما جزو کدوم دسته هستیم. چه به تقدیر و مسیر از پیش تعیین شده باور داشته باشیم، چه به آزادی کامل خودمون یا هر چیزی بین این دوتا. در هر صورت فرایندی که باید هدفمون رو پیدا بکنیم تقریباً یکیه و اونم اینه که باید خودمون رو عمیقاً بشناسیم. اگه 20 سال، 30 سال یا 40 سالمونه، به دلایلی که اول گفتم، سال هاست از خود واقعیمون دور شدیم. پس ناچاریم دوباره استعدادها و علایق واقعی و طبیعی خودمون رو شناسایی بکنیم. کلی ماسک و نقاب و قالب‌های جور و جور، کلی اداهای تلقینی، کلی توهم و خیال باطل که از جاهای مختلف بهمون رسیده توی سرمونه و احساس میکنیم همشون واقعی هستن. احساس میکنیم اونا ما هستن و سردرگمیم بینشون. اینا انتخابو برامون سخت میکنن. به جای راهیابی بیشتر باعث گمراهی میشن. باید اینا رو با روش‌هایی که گفته میشه توی این اپیزود کم کم کنار بزنیم و سعی کنیم خود واقعیمون رو بهتر بشناسیم و ببینیم و به قول کتاب عزممون رو جزم کنیم که خودمون رو بشناسیم و بدونیم کسی که خودش رو بشناسه دیگه بدبخت نخواهد بود. وقتی صحبت به هدف و مسیر زندگی میرسه، آدم‌ها 3 دسته میشن.
دسته اول اصلا نگران این نیستن که راه مشخص و هدف معینی توی زندگی دارن یا ندارن. یه جوری زندگی میکنن که جذب همون کارایی میشن که انجام میدن. خیلی به این چیزا کاری ندارن و بهش فکر نمیکنن. دسته دوم کسایی هستن که راهشون و هدفشون رو پیدا کردن و با تمام وجود هر روز مشتاقانه زندگی میکنن و توی مسیرشون پیشرفت میکنن و جلو میرن. و بعید تعدادشون خیلی زیاد باشه، اما در هر صورت خوش به حالشون. و دسته سوم کسایی هستن که باور دارن یه هدفی باید داشته باشن، باور دارن که راه مخصوص به خودشونو باید داشته باشن، ولی نمیدونن اون راه چیه و نتونستن پیداش بکنن. شما جزو کدوم دسته این؟ احتمال زیاد جزو دسته سوم، چون اگه جزو دسته اول یا دوم بودید اصلا الان اینجا پای این حرفا چی کار میکردید؟ ولی باز برای اینکه مطمئن شین جزو کدوم دسته این، به این سوالایی که میگم برای خودتون جواب بدید تا بگم داستان چیه. تا حالا احساس کردین که باید تو زندگیتون کارهای بیشتر و مهمتری انجام بدین؟ تا حالا گفتین کاش از استعدادام استفاده بهتری میکردم؟ تا حالا احساس کردین که توی کار قبلی یا فعلیتون از استعداداتون حد اکثر استفاده نشده؟ تا حالا احساس کردین که وقتتون پای کارهای گل و کارهای غیر مهم داره تلف میشه؟ دوست دارین به بقیه آدما بیشتر کمک کنین و یه جورایی به اطرافیانتون، هم نوعانتون خدمت کنین، ولی نمیدونین چجوری؟ زندگیتون قابل پیش بینی شده، ملال آور شده؟ تا حالا شده از خودتون بپرسین این واقعا همون چیزی بود که میخواستم؟ اگه به بیشتر این سوالا پاسخ مثبت دادید، پس یقینا جزء دسته سوم هستین و آماده این برای اینکه معنی و هدف و مسیر زندگیتون رو پیدا کنید و بهش مشغول بشید. حالا چه یه هدف از پیش تعیین شده است، چه یه هدفیه که تازه باید پیداش کنید، فرقی نداره. و نباید ترسید از پیدا کردن مسیر و هدف، چون بعضیا میترسن، فکر میکنن الان یه هدفشون رو پیدا کنن، راهشون رو پیدا بکنن، زندگی سخت میشه، باید هر چی دارن و ندارن و ول کنن و کلا یه راه دیگه ای که کلی ناشناخته است و سخته تنهایی توش قدم بذارن و برن. اما این ترس ها خیلی بی‌پایه و اساسه. اگه همچین ترسایی دارید با خیال راحت رهاش کنید. قرار نیست چیزی بدتر بشه. این مسیر بهتر شدنه. اگه از هر کسی روی کره زمین که خودش شناخته و مسیرش رو پیدا کرده بپرسیم، همشون میگن من خیلی خوشبختم، خیلی راضیم. چون کسی که جرأت کرده هدفمندانه زندگی بکنه و هر روز مشغول انجام کاری باشه که به خاطر اون به دنیا اومده، لذت میبره. طبیعیه، چون همه ابعاد زندگیش با هم هماهنگه. مگه میشه کیف نکنه؟ دقت کنین یه نکته رو اینجا بگم. زندگی هدفمندی که ما اینجا میگیم با داشتن هدف فرق میکنه ها. اینو اشتباه نگیریم. این که مثلا من توی دفترم نوشتم که تا آخر امسال یه ماشین فلان مدلی میخرم، تا 5 سال دیگه یه خونه فلان طوری میخرم، بلان، یا به فلان موفقیت شغلی میرسم و اینا، نه. منظور ما این چیزا نیست. اصلا راجع به اینا نمیخوایم حرف بزنیم. فکر نکن الان میخوام بگم توی دفتر برنامه‌ریزی باید یه سری هدف تعیین کنی که دونه دونه تیک بزنی. نه. قبلا هم تو اپیزودهای گذشته صحبت کردیم که اصلا همچین هدفهایی خیلی چیزای مهمی نیستن که حالا داشته باشیم یا نداشته باشیم. چون ما رو از لحظه حال دور میکنن، چون خوشحالی و رضایت توی زندگی رو به بعد از دستیابی به اون اهداف موکول میکنن. چون ما رو از مسیر محروم میکنن و اصالت ندارن. زندگی هدفمندانه که میگیم اینجا یعنی انتخاب این که چطور وقتمون رو سپری کنیم، انتخاب این که چه کاری توی زندگیمون انجام بدیم، چطور از استعدادها و فرصتها و ظرفیت‌هامون استفاده بکنیم که لذت و شادی و معنای بیشتری برای خودمون و بقیه خلق بکنیم. کدوم وری بریم؟ گرفتین چی شد؟ منظور از زندگی هدفمند اینه، نه تیک زدن ماشین و خونه و سفر و فلان و بیسار. ممکنه بعضیا بگن واقعا حالا لازمه به خودمون سختی بدیم که حالا بخوایم این چیزی که میگی رو پیدا بکنیم؟ جوابش اینه که نه، لازم نیست واقعا. اگه واقعا با همین چیزی که داری و با همین چیزی که در پیش گرفتی توی زندگیت خوشحالی و راضی هستی و نگرانی نسبت به این که آیا این واقعا همونیه که باید باشه نداری، نیازی نیست. برو دست خدا و انشاءالله که تا آخر عمر همینجوری راضی و خوشحال بمونی.
ولی اگه داری این حرفا رو گوش میدی احتمالاً دنبال یه چیزی هستی، حتی اگه اسمشو رسالت زندگی نذاریم که یه ذره بخواد فلسفی بشه، حداقلش اینه که دنبال یه شور و شوق و میل و یه معنایی هستی برای زندگیت. انتخاب برات سخت شده، ته دلت راضی نیست و احساس میکنی اونجوری که باید باشه نیست. پس تو بمون، چون زندگی هدفمند نه تنها این مسائل رو حل میکنه بلکه چیزای بیشتری هم برای ما خواهد داشت، فراتر از تصورمون. حداقل منافعی که زندگی هدفمند برای ما داره میدونید چیه؟ یکی این که تمرکز بیشتری داریم روی کارامون، احساس رها شدگی تو این دنیا نمی کنیم، انضباط و بهره‌وری بیشتری داریم، یه شور و شوق و انگیزه‌ای پیدا میکنیم. مثلا آخرین باری که واقعا هیجان زده شدیم تو زندگیمون کی بود؟ یادمون میاد؟ کنترل بیشتری روی زندگیمون پیدا میکنیم، معنا و رضایت بیشتری داریم، انرژی داریم، سرزنده ایم، هم روحی هم جسمی، آرامش بیشتر و استرس کمتری داریم و خیلی چیزهای دیگه. اگه فکر میکنید زندگی هدفمندی دارید ولی این چیزهایی که گفتم رو ندارین، یعنی هدفی که انتخاب کردید اونقدر که باید با بقیه زندگیتون و شرایطتون جور نیست، هماهنگ نیست. ولی حالا در ادامه آقای ویل ادواردز توضیح میده که چجوری این هدف هماهنگ با خودمون رو پیدا بکنیم و کشف بکنیم. اصولاً پیدا کردن هدف یه مفهوم گمراه کننده است، چون هدف چیزی نیست که بری بیرون بگردی پیداش بکنی، چیزیه که باید به درون خودت بری و کشفش بکنی. ممکنه فکر کنید حرف کلیشه‌ایه یا گنگه یا سخته. بله، هم گنگه و هم سخته. اگه شفاف و خیلی راحت بود که خب الان همه مردم دنیا خیلی هدفمند، با عزم و اراده راسخ، با مسیر هماهنگ با خودشون توی زندگی سرشار از لذت و رضایت بودن. حتما سخت بوده که الان اینجوری نیست. چیزی که دنبالشیم خیلی ارزشمنده و طبیعیه، به دست آوردنشم مثل آب خوردن نیست. اونایی که تنبلن یا حوصله فهمیدن و برخورد با چالش ها رو ندارن، خب همینجوری دیمی ادامه میدن حالا به هر جایی که رسیدن. ولی اگه یکی نمیخواد همچین زندگی رو داشته باشه، طبیعیه که باید این گنگ بودن رو بپذیره و سعی کنه فهم و شناختش رو بیشتر کنه تا به مرور براش روشن‌تر بشه و شفافتر بشه و عملی‌تر بشه. راه دیگه ای نداره. هیچ قرصی نداره متاسفانه که بخوریم و حل شه. اگه داشت بالاخره یکی میومد میگفت آقا من قرصشو دارم، راه ساده ترشو دارم. هر آدم بزرگی، هر آدم حسابی پای حرفش بشینی همین چیزا رو میگه، با زبون خودش، ولی حرف یکیه. باید خودتو بشناسی و هدف و مسیر زندگی خودت رو درون خودت پیدا بکنی. اما این یعنی چی؟ بذارید یه قدم بریم جلوتر و بازش بکنیم. هدف ما و راه ما جدای از اینکه چی هست یه سری نشونه داره. یک، اینکه احتمال زیاد نسبت بهش شور و شوق زیادی داریم. دو، اینکه به احتمال زیاد به صورت طبیعی توش عملکرد خوبی داریم. سه، اینکه به احتمال زیاد عمیقاً دوست داریم که انجامش بدیم. و چهار، اینکه بازم به احتمال زیاد موضوعیه که برامون مهمه واقعاً. دنیا از کسی که یه نابغه موسیقی احتمالاً انتظار نداره توی شرکت حسابداری جمع و تفریق کنه. دنیا از کسی که عاشق بچه هاست احتمالاً انتظار نداره گارسون یه رستوران بشه با بزرگسالا سر و کله بزنه. دنیا از کسی که روحیه لطیف و شاعرانه‌ای داره احتمالاً انتظار نداره مدیر عامل یه شرکت صنعتی بشه. کسی که توی شرایط زندگی نابسامان و جنگی زندگی میکنه، مسیری که نیاز به ثبات و آرامش داره جواب مسئلهش نیست احتمالاً. کسی که توی کویر زندگی میکنه احتمالاً قرار نیست چت فروش بشه. چیزا باید به هم بخورن، باید با هم هماهنگ باشن. برای اینکه به سرنخ‌هایی برسیم که کمکمون بکنه که به هدف زندگیمون نزدیک شیم، باید شروع کنیم به نوشتن. نوشتن چی؟ نوشتن تمام کارهایی که بهشون علاقه داریم، بهشون فکر میکنیم و ازشون لذت میبریم. اینا رو که نوشتیم، بعد ملموس‌ترش میکنیم. نوشتن کارهایی که مشتاقیم انجامشون بدیم. مثلا ورزش کردن، آواز خوندن، مطالعه، آشپزی یا هر چیز دیگه‌ای. بعد نوشتن کارهایی که توش واقعا مهارت داریم، توش خوبیم. نه اینکه فقط دوست داریم انجام بدیم.
اونایی که واقعا توش مهارت داریم. یعنی چه چیزایی توش استعداد دارم، چه حالا استعدادهای طبیعی و ذاتی، چه استعدادهایی که کسب کردم، مهارتهایی که کسب کردم. و بعد نوشتن چیزایی که برام مهمه، کلی یا جزئی. چه چیزایی در زندگی برای من مهمه؟ فلان اتفاق، فلان گروه، محیط زیست، حیوانات، پیشرفت‌های علمی، انجمن‌های خیریه، هر چیزی که برات مهمه و جزء موضوعات مهم زندگیه و نسبت بهش از کم تا زیاد دغدغه داری، اونا رو لیست میکنیم. و بعد که خودمون رو مرور کردیم و رفتیم به درون خودمون و این چیزها رو لیست کردیم و تا جایی که میشد کامل کردیم، اون وقت میذاریمشون کنار هم، ببینیم که آیا پیوند یا الگویی بین این لیست ها و بین این موارد پیدا میشه. قطعا یهو به یه تصویر کامل نمیرسیم که بگیم یافتم، خودشه، فهمیدم تو زندگی چی کارم. نه، به این سرراستی نیست قطعا، ولی کم کم اون تصویر خودشو به ما نشون میده. اینا قطعات پازلی هستن که آروم آروم باید قطعاتشو پیدا کنیم و بچینیم کنار هم تا به یه سری الگوها برسیم. با مثال بهتر میشه یه سری موضوعات رو فهمید. ببینید، فرض کنید که ما میخوایم بریم سفر. برای سفر چی نیاز داریم؟ مقصد میخوایم، نقشه میخوایم، وسیله نقلیه میخوایم و سوخت. حالا هم سوخت ماشین هم سوخت جیبمون دیگه. هدف زندگی ما که الان دنبالشیم شبیه کل این پکیج سفره. چیزها و کارهایی که برامون مهمن حکم مقصد رو دارن. واضحه دیگه، اونا یه جورایی ارزش هامونن و میخوایم به سمتشون حرکت بکنیم. استعدادهای طبیعیمون نقشه ماست، نشون میده که از چه راهی بهتره که به سمت مقصد بریم، به سمت چیزایی که برامون مهمه. کارهایی که دوست داریم انجام بدیم وسیله نقلی است، یعنی به ما توی استفاده از اون استعدادهای طبیعی سرعت میدن. و علایق شدیدمون هم سوخت ماست که ما رو متعهد میکنه به پیمودن این مسیر و انگیزه میده بهمون. میبینید چقدر چفت و بست محکمی داره این مثال. پس خیلی مهمه که تک تک اینا رو شناسایی بکنیم. خیلی هاش توی نگاه اول به ذهنمون نمیرسه، خاک خورده تو اعماق وجودمونه، فراموشش کردیم. باید خیلی دقیق بشیم. مثلا فرض کنید یه نفر به آشپزی و ورزش و نوشتن و تدریس علاقه داره. حالا کارهایی که مشتاق واقعا انجام بده، مثلا در زمینه تناسب اندام و کمک به مردمه. چیزایی که توش مهارت داره، مثلا نوشتن و حل مسئله و مشاوره دادن به بقیه و چه میدونم طراحی سایت. چیزایی هم که براش مهمه، مسائل کودکان، مسائل زنان و خشونت‌های خانگی و محیط زیست مثلا. خب از همین لیست خیلی مختصر که فقط یه مثاله، چند تا مسیر و الگو میتونه در بیاد. مثلا این فرد ممکنه در زمینه سلامت و تناسب اندام بنویسه و منتشر بکنه، یا مثلا به زنها مشاوره بده برای تقویت و آگاه سازیشون، یا مربی بچه ها بشه، یا یه مجله مثلا در مورد محیط زیست بیرون بده، یا چیزای دیگه. وقتی این لیست ها رو میذاریم کنار هم، ممکنه کلی از این مسیرها و الگوها از توش در بیاد. خصوصا اونایی که استعدادهای بیشتری دارن، فرصتها و امکانات بیشتری دارن، ممکنه یهو مواجه بشن با کلی الگو و مسیر که ظاهرا همشون هم از دل همین لیستا در اومده. ولی خب کدومش رو انتخاب کنن؟ چند تا چیز هست که کمک میکنه این مسیرها یه ذره بیشتر فیلتر بشن و این چفت و بستاش محکم‌تر بشه و انتخابمون راحت‌تر بشه. اولیش ضربان قلبمونه. وقتی به مسیرهایی که در آوردیم نگاه میکنیم، کدومش قلب ما رو بیشتر به تپش میندازه، دلت واسه کدومش بیشتر قش میره، این یه فیلتره، یه نشونه است. دومیش مغزمونه. برای کدومشون یهو کلی فکر و ایده هیجان انگیز به مغزمون میرسه، این دومین فیلتر. سومی که خیلی مهمه دوران کودکیه. باید با کمک حافظه یا با کمک بزرگترها دوران کودکی رو شخم بزنیم، همه چیشو از ریز تا درشت مرور کنیم و بنویسیم. بچگی برای این دوران خیلی مهمیه، چون توی بچگی اون قالب‌هایی که ما داریم و ما رو از خود واقعیمون دور کرده هنوز اکثرشون ساخته نشده. توی بچگی ما خیلی بیشتر خودمون بودیم تا الان. واسه همین تمام کارهامون توی اون دوران سرنخ‌های خوب و اصیلی توشه.
چی دوست داشتیم، چی دوست نداشتیم، چه کارتونایی میدیدیم، اسباب بازیامون چی بودن، چه لباسایی دوست داشتیم، میخواستیم چی کاره بشیم، چه اتفاقات مهم و خاطرات خیلی خاص و بولدی داشتیم. همه اینا به اضافه خیلی چیزای دیگه سرنخ‌های خیلی مهمی میتونن باشن که به ما کمک کنن برای پیدا کردن اون هدف. چهارمین مورد نگاه کردن به قفسه کتاب هامونه. کتابا پنجره‌های خوبی هم به دنیای بیرونن هم به دنیای درون. اگه خودمونم حتی زیاد اهل کتاب نیستیم، بریم توی کتابخونه بچرخیم، ببینیم واقعا جذب چیا میشیم، چه موضوعی، چه سبکی، چه ژانری، چه نویسنده‌ای. این هم میتونه خودش فیلتر باشه برای شناخت اون در واقع علایق اصیلمون. و در عین حال این موضوع هم در نظر داشته باشیم این الگوهایی که استخراج میکنیم هر چقدر چفت و بست محکمتری داشته باشن و هر چقدر الگوی درست‌تر و هماهنگ‌تری باشن با ابعاد زندگیمون، احتمالاً قابل اعتناترن. صرفاً به هر الگویی که از اون لیستا بیرون میاد نمیشه اعتنا کرد. و پنجمین مورد هم ارتباطاتمونه. مهمتریناش پدر، مادر، خواهر، برادر، دوستامون چه ویژگی‌هایی داشتن، رابطه ما باهاشون چه جوری بوده یا هست، چه کارایی میکردیم، چه حرفایی میزدیم، چی به ارث بردیم ازشون، چیامون شبیه اوناست، چیامون فرق داره. و میبینید چقدر کار میشه کرد، میبینید چقدر سرنخ میشه پیدا کرد که بشه باهاش این قطعات پازل رو دقیق تر کنار هم چید و از توشون الگوهای کاملتر و هماهنگتری در آورد که بابا ما کی هستیم، چی میخوایم، برای چی اومدیم. یه کاریه واسه خودش کاملا، یه کار اکتشافی و سخت اما هیجان انگیز و شیرین، مثل حل کردن معمای گنجه. سخته ولی ارزششو داره. پای زندگیمون وسطه. چون اگه دیر بجنبیم کار از کار میگذره. این حقیقت زندگیه. به هر حال این موارد خیلی کمک میکنن تا ما بتونیم از بین اون سناریوهایی که از پازل زندگیمون در آوردیم مواردی که بیشتر با ما جورن رو انتخاب بکنیم. آیا حتما این چیزایی که بهش میرسیم حتما بهترین مورده؟ نه، هیچی قطعی نیست. ولی وقتی تا اینجا اومدی جلو، تا این حد به شناخت خودت نزدیک شدی، وقتی این همه تلاش و کنکاش کردی تا خود واقعی تو پیدا بکنی و مسیرتو کشف بکنی، میدونی چقدر جلویی نسبت به اون حالتی که همینجوری کشکی با جریان جامعه جلو میرفتی. الان که تا این حد خیلی خوب به یه سری نتایج رسیدیم، الان که تا حدود خوبی مسیر برامون روشن‌تر شده، مسیری که از درون خودمون کشفش کردیم، کسی به همون دیکته نکرده، جامعه به همون القا نکرده، معلم و دوست و آشنا تو مغزمون فرو نکردن، مسیری که بهش علاقه داریم، توش توانمندی داریم، ارزش‌های زندگیمون رو در بر میگیره و با نشونه‌های مهم کودکیمون همخوانی داره و از چندین روش سنجیدیم، فیلتر کردیم، به همون شوق و انگیزه میده و با شرایط زندگیمون هماهنگه، دیگه خب حالا وقتشه که بریم و برای زندگیمون یه برنامه ریزی اساسی و جدید بکنیم. چجوری برنامه ریزی کنیم؟ دیگه توضیح اضافی نمیدم، این اپیزودمون قراره نیم ساعته باشه. این اپیزود برنامه ریزی رو که این بالاست میتونید برید ببینید، اونجا کامل راجع به برنامه ریزی توضیح دادیم. اما آیا باید این مسیری که پیدا کردم باید حتما شغل من باشه، چیزی که ازش پول در میارم؟ نه لزوما، میتونه باشه، میتونم نباشه. اگه آدم پولداری هستی که هزینه زندگیت بدون زحمت زیاد از یه جایی تأمین میشه، یا یه شغلی داری که زمان کمی ازت میگیره و مشکل خاصی هم باش نداری، پولش خوبه، نیازی نیست مسیر شغلی تو عوض کنی حتما، خصوصا اول کار که هنوز یه ذره در حال آزمون و خطایی. ولی ممکن هم هست بیارزه که سریع شغلت هم همسو کنی با بقیه تغییرات زندگی. بستگی به شرایطت داره. این چیزایی که بهش رسیدیم مسیر زندگیمون رو مشخص میکنه، کارهایی که باید تو زندگیمون انجام بدیم. شغلم یه بخشی از اون کار هست. اگه واقعا نیاز باشه و یه چیزی باشه که ضدیت داره با این مسیری که پیدا کردیم، عوض میشه. اما اگه مانع جدی نباشه، فعلا میتونه باقی بمونه. این تغییر رو کم کم باید توی زندگیمون اعمال کنیم. نیاز نیست و همه چی رو 100% بدونیم و برامون روشن و شفاف باشه بعد اقدام بکنیم. به قول شاعر، تو پای به راه در نه و هیچ مپرس، خود راه بگویدت
که چون باید کرد. کم کم شروع کنیم تغییر بدیم، کم کم اون پازل رو تکمیل تر کنیم، کم کم مسیر خودش برامون شفافتر میشه، روشنتر میشه و راهمون رو پیدا میکنیم. قدم مهم اول همون خودشناسیه بود که ما تا حد خوبی انجامش دادیم و داریم توش پیش میریم. اون کنکاش کردنه، اون خودشناسیه، اون نوشتنا، اون پیدا کردن الگوها، کودکی، استعدادها، علایق، توانمندیها، نقاط عطف زندگی و پیامهایی که داشته. البته این کنکاش هم ته نداره دیگه، آدم باید تا آخر عمر روش کار کنه، پروژه‌ای نیست که ببندی تموم شه، ولی از یه جایی به یه حدی میرسه که میشه بر اساسش اقدام کرد و پیش رفت و همزمان هم تکمیلش کرد. حالا چه موانعی سر راه هست؟ میترسیم، طبیعیه، تغییر همیشه ترسناکه، ولی اگه بترسیم و بچسبیم به همون دایره امنی که برای خودمون ساختیم، چی میخواد بشه؟ این مسیر ماست، این راه ماست، باید پیداش کنیم وگرنه زندگیمون بی‌معنی میشه. فقط هم بحث خودمون نیست، این هدف و مسیر هدیه ماست به دنیا، چیزیه که مخصوص ماست و ما فقط میتونیم انجامش بدیم. این چیزیه که آخرش ای کاش و افسوس نداره. این چیزیه که مطلوب ما و حتی بقیه جهانه. فقط هم بحث رضایت و خوشحالی خودمون نیست، مردم به چیزی که ما قرار ارائه بدیم، هر چی که باشه، کوچیک یا بزرگ، نیاز دارن. جهان به چیزی که ما قراره بشیم که چیزی نیست جز همونی که واقعا هستیم نیاز داره. وقتی ما هدفمند زندگی میکنیم، وقتی ما خودمون هستیم و توی مسیرمون قرار داریم، دیگران هم تحریک میکنیم و تشویق میکنیم که مثل ما باشن، خودشون باشن. حالا وقتی که مسیر حقیقی خودمون رو شناسایی کردیم و کم کم توش مستقر شدیم، میبینیم که توی این مسیر گشایش‌ها اتفاق میفته، سرعت حرکتمون بالا میره. انگار که یه قطاری رو روی ریل مخصوص به خودش انداختی. یهو با سرعت و با نرمی بیشتر حرکت میکنه. وقتی مسیری که با ما و با جهان هماهنگ رو پیدا کنیم و انتخابش کنیم، طبیعیه که جهان، کائنات، هستی، خدا، هر اسمی که روش میذاریم، توی این مسیر پشتیبانی میکنه، ما رو گره گشایی میکنه، حمایت میکنه. اما با همه این تفاسیر ممکنه ما باور محکمی به این مسئله نداشته باشیم. هیچ ایرادی نداره. حداقلش اینه که ما یه مسیری رو پیدا کردیم که مخصوص خودمونه، خوراک خودمونه. حرکت کنیم، تجربه کنیم و ببینیم چی میشه. این همه چیزی به خود تو زندگیمون آزمون خطا کردیم. این یه چیز ارزشمندم روش. اونایی که این مسیر رو رفتن گفتن ساپورت میشی. اگه حرف اونا رو باور نداریم، بدون قضاوت بریم جلو ببینیم درسته یا نه. اصلا باور که الکی به وجود نمیاد، باور از عمل کردن به وجود میاد. باید عمل کنیم که باور پشتش بیاد. ممکن از تغییر بترسیم، خب باید مدیریتش کنیم، کم کم اعمالش کنیم. نیازی نیست یهو کل زندگیمون رو دگرگون کنیم. یواش یواش، گاماس گاماس، ولی پیوسته و رو به جلو، نه رفت و برگشتی. اگه توی این مسیر قرار بگیریم، پولم در میاریم، بستگی داره دنبال چقدر پول باشی و چقدر پول به کارت بیاد. وقتی تو به درون خودت سفر کردی و راه زندگی تو ازش بیرون کشیدی، قطعاً چیزایی که نیاز داری هم توی اون مسیر هست. اما نباید خواسته های قبلی خودتو بیاری قاطیش کنی. مثلا قبلا به هر دلیلی دوست داشتی به دلار میلیونر بشی، این انتظار ور ندار با خودت بیار تو زندگی جدید، تو مسیر جدید. وقتی این مسیر حقیقی رو پیدا کردی، قرار حرکت کنی و خودتو تسلیمش کنی. مثل یه موج سواری که اولش تلاش میکنه تا جای درست خودش رو توی دریا و روی موج پیدا کنه، بعدش دیگه تسلیم حرکت موج میشه. انتظارات خودمون رو باید کمی خاموش بکنیم. اینکه باید حتما در فلان مدت به فلان نتیجه برسم، نه. اینکه حتما باید فلان خواسته هم تیک بخوره، نه. اینا رو دیگه باید خاموش کنیم. این چیزا مخصوص اون آدم قبلی است. این آدم جدید از چیزی که هست و مسیری که داره طی میکنه لذت میبره. چیزایی هم که نیاز داره به اندازه‌ای که برای مسیرش نیاز داره میرسه. یادمون نره داشتن زندگی هدفمند با این توصیفاتی که گفتیم به این معنی نیست که تبدیل به یک کسی بشیم که نیستیم، کاری رو بکنیم که دوست نداریم، یا منتظر اهدافی باشیم که قراره بعدها تیک بخوره، یا مسئولیت همه آرمان‌های بزرگ دنیا رو به عهده بگیریم. نه، بلکه به معنی اینه که اتفاقاً به خودمون برگردیم، خود واقعیمون، و از قابلیت‌هایی که درونمون هست آگاه بشیم و اونا رو پرورش بدیم. بعضی وقتا ما اشتباه میکنیم.
و به کسایی که مثلا خیلی بدون تعارف و رک حرفاشون رو میزنن یا یه سری اداها رو در نمیارن میگیم وای فلانی چقدر خودشه، خود واقعیشه. اینا خیلی خوبه که یه نفر با بقیه تعارف نداشته باشه یا از یه سری اداها به دور باشه، ولی دیگه نباید تعریف خود بودن رو اینقدر تقلیل بدیم و سادش بکنیم. خود بودن، خود واقعی بودن یه قله است. راه رسیدن و حتی نزدیک شدن بهش اصلا راحت نیست. سفر درونی طولانی و پرچالشیه. باید تمام این قالب‌ها و ماسک‌ها و این الگوهای ذهنی غلطی که داریم و دور بریزیم تا آروم آروم بتونیم به اون قله برسیم. اصلا راحت نیست. فقط با رک بودن و بی پرده حرف زدن که نمیشه خودمون بشیم. یه رضایتمندی عمیقی داره تهش. وجود کسی که خودشه منشأ خیر و برکت زندگی تو کنترلشه. پس بدونیم داریم راجع به چه چیز ارزشمندی حرف میزنیم. خلاصه کنم در یک جمله، اون خود بودن واقعی دوران کودکی به همون زلالی و شفافیت به علاوه خردمندی و آگاهی الانمون، ترکیب این دوتا قرار زندگی هدفمند ما رو بسازه و خوش به حال ما اگه این جسارت و همت رو به خرج بدیم. دمتون گرم. در پناه خدا باشید. تا بعد.